Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Salamun alaikum, my dear students. How are you today? Good. I am happy that you are fine. Do you remember the previous lesson? What was it about? Great, excellent. You remember the previous lesson? In the past lesson, we have studied the sound. Great. And we have talked about the pollution, about the air pollution, land pollution and the other kinds of the pollution. در درس‌های گذشته ما مکمل چند درس ما سرآلودگی ها بود. یونیت ما مکمل سرآلودگی ها بود. درس امروز ما و شما هم ارتباط داره به درس گذشته ما. امروز می‌خوایم چیزای جدید بخونیم که یا بخشایی رو می‌خوانیم که باز هم مربوط آلودگی هوا یا آلودگی محیط زیست میشه. So, did you do your homework? Yeah. I know that you are intelligent and you did your homework. میفهم شما لایق هستین و کارخانگیتان انجام دادین. So let's see the title of today's lesson and we will start our new lesson. See the board. Today we are going to study unit 5, lesson 4 and 2 pages 54 and 55. We will study 2 titles today, the grammar and the listening part. In the grammar point, we will review the grammar that we have studied in this unit. ما در بخش گرامری که میخوانیم ریویو یا تکرار میکنیم گرامرایی را که خواندیم. پس هدف ما این است که گرامرایی را که ما خواندیم با هم یک بار تکرار کنیم تا یک یادآوری شود. و در بخش listening هم ما میخوانیم یک نامه را من میخوانم بر شما و شما گوش میتین و همزمان میبینین نامه ای را که یک شاگرد ما و دیگه شاگرد نوشته کرده. شاید صنفی شما باشه یا کسی دیگه ای باشه که نوشته کرده به صنفیش. So, ready for the new lesson? آماده هستین به درس نو؟ Go to the board. بین با هم به طرف تخته بریم و با هم کار کنیم. In this unit we have studied a grammar point. If you remember, we have talked about the infinitive. ما در این درس ما در یونیت ما درباره infinitive کار کرده بودیم. یادتان هست ما گفته بودم بر شما که infinitive چی را میگن؟ مصدر هست. ما بدری مصدر میگیم اما در انگلیسی infinitive میگیم. یادتان مانده من infinitive چی را هم جور میکردم؟ Very good. It was to plus base form of the verb or we can write verb. یعنی فعل ساده ما را همراه تو کار میکردیم. مثل چی؟ For example, we had to play. مثل کلمه to play یعنی بازی کردن که ایره ما در انگلیسی به نام infinitive یاد میکردیم. ما با هم کار کردیم در درس های گذشته که بعضی اوقات we can use a verb plus infinitive. verb یعنی بعض وقتا infinitive ما به تعقیب یک فعل استفاده میشه. یک فعل دیگه ای ما استفاده میشه. ما کار کرده بودیم که کدام فعل ها هست. مثلا گفته بودیم want to play, want to look, want to have. پس want یک فعل ما بود و بعد از او یک infinitive می آمد. یعنی infinitive و تعقیب یک فعل آمده بود. من این را یادآوری میکنم بر شما که همیشه تمام فعل های ما بعدش infinitive استفاده نمیشه. در کتابتان فعلا نیست اما در بعدها درس‌های بعدی شما خواهد خواندین که بعد از بعضی از فعل ها ما نمیتونیم infinitive استفاده کنیم. ما مصدر استفاده میکنیم اما مصدر ما نامش جرند است و او را باز در درس‌های بعدی یا سال‌های آینده شما خواهد خواندین که جرند چی هست و چی رقم کار میشه. پس بعضی از فعل های ما میتونه به تعقیبش infinitive بیه اما بعضی از فعل های ما نمیتونه به تعقیبش infinitive بیه و بعد از آنها این جرند استفاده میشه. مثلا یک از فعل جرند اول چی هست؟ جرند یعنی فعل ing ما مثل که having ما بگویم ing form of the verb است. یعنی فعل ما را ما ing اضافه کنیم این جرند میشه. همان مصدر است ولی ما فعلا نخواندیم در درس ها. پس اما قدر شما فقط در ذهنتان باشه که تمام فعل ها بعدش infinitive نمیه. بعض از فعل ها بعدشان جرند استفاده میشه. مثلا کلمه یا فعل discuss having قسم استفاده میشه. من نمیتونم بگم discuss to have. بعد از او ما جرند استفاده کنم. اما بعضی فعل های ما هم هست
پس این امروز انفینیتیو آمد و امروز از این جرند استفاده می شد. بعضی فعل های ما هست که هم میتونیم ما انفینیتیو استفاده کنیم و هم جرند. مثلا فعل لایک هست که ما میتونم بگویم like having و هم میتونم بگویم like to have. شما فقط ضرورت است که میره یاد بگیرین که بفهمین، در ذهنتان باشه، اگر جای دیگه دیدین بفهمین تمام فعل ها را ما بعدش انفینیتیو استفاده نمی کنیم. اوکی، let's go to the next part. پس ما بعد از فعل ما انفینیتیو استفاده کردیم. یک جای دیگه ما با هم کار کردیم، گفتیم after verb we can have an object, then we will have an infinitive. خب فعل ما میتونیم ما یک فعل استفاده کنیم در بین فعل اصلی جمله ما و انفینیتیو ما میتونیم یک دانه آبجکت استفاده کنیم که آبجکت میتونه سابجکت پروناون باشه یا میتونه یک اسم یا هر چیز دیگه ای باشه به جای آبجکت. آبجکت یعنی مفعول. مثلا اگر ما بگویم میتونم به جای فعل ما مثل کلمه want استفاده کنم. want her to clean. جمله رو مکمل میسازم شما ببینید. I want her to clean her room. ما از او میخوایم که اتاق خود پاک کنه. خب ببینید ما her ما آبجکت هست اینجا. her room. I want فعل است. her آبجکت جمله ما است و to clean انفینیتیو است. پس ما اینجا فعل استفاده کردم امرای آبجکت و بعد از اون انفینیتیو ما استفاده کردم در جمله ما. حالا میایم یک تمرین می داشته باشیم دایی که شما زیادتر دیاتان بیه و زیادتر کار کنین. So see the book and let's practice the exercises. Open your books to page 54. See the chart. You have a green chart in front of yours. Do you see the chart? در کتابتان چوکات سبز رنگ میبینین؟ Very good. That is a grammar summary, verb plus infinitive. Sometimes we can use verb plus infinitive. For example, he intend to converse water. Or we can بعضی وقتا ما میتونیم در بینش چی بریم؟ object بریم. بگویم he intend us to converse water. پس بین انفینیتیو ورب ما و انفینیتیو ما یک آبجکت هم آمده یا مفعول در جمله ما استفاده شده. چون شما خیلی خوب یاد گرفتین و مطمئن هستم میره خوب فهمیدین، بیایم یک تمرین داشته باشیم. Part A, read the following sentences. Say if the verbs have only infinitive or verb plus object plus infinitive. جملات پایین میخوانیم با هم، میبینیم که جملات ما آیا فعل هست که امرای انفینیتیو آمده یا فعل انفینیتیو و آبجکت و بعدش انفینیتیو آمده. یعنی اینا رو میبینیم پیدا میکنیم در جملاتی که در پایین هست. I read the sentence. You can help me to find the structure. Okay? Ready? Good. Number 1. We all agreed to use less electricity. Which structure is used here? Very good. Can you help me to find the verb? Excellent. Very good. Agreed is a verb. Agreed در این جمله ما فعل هست. بعد از فعل ما ببینین فوراً یا بلا فاصله یک انفینیتیو آمده یا آبجکت آمده. Great. Excellent. We have an infinitive here. پس ما بعد از این verb infinitive داریم. یعنی در جمله ما verb هست و infinitive. Great. Excellent. Number 2. Doctors need to warn people against skin cancer. خب باز هم با ما کمک کنین تا ما فعل پیدا کنم. Great. Excellent. Doctors need چی هست؟ ورب جمله ما هست. میبینیم بعد از فعل ما آبجکت آمده یا یک انفینیتیو آمده. آفرین، بسیار شاگردای لایق هستین. میبینیم شما هم انفینیتیو پیدا کردین. So we have verb plus infinitive. جمله رو من یک بار مرتان مانا میکنم، میشه ماناش مشکل داشته باشین. دکترها ضرورت دارن اخطار بدن یا نیاز دارن اخطار بدن و مردم در مقابل بیماری های پوستی. کانسر، سکین کانسر، بیماری های پوستی. Number 3. Public service messages always remind people to save water. جمله رو ببینیم. اول فعل پیدا میکنیم. Find the verb. Great. Excellent. Remind فعل ما هست.
فعل ما remind هست. What do we have after remind؟ بعد از این چی داریم؟ great people داریم. people ما اینجا چی هست؟ object هست. So we have verb plus object plus infinitive. We have verb, object and infinitive. To save us an infinitive. آفرین، میبینیم بسیار خوب پیش میرین و همراه ما کمک میشین. Number 4. Our teacher told us to read about environment. Could you find the verb? Great, excellent. The verb is told. Very good. What do we have after verb? Great, excellent. We have an object. And after object we have a, very good, an infinitive. So here we have the second structure. پس ما structure دوم در اینجا داریم. فعل هست، object هست و infinitive. The last sentence. My father expects us to turn off the lights before we sleep. پیدا کنین در این جمله verb. Great, excellent. Expects این انتظار داره. پدر ما انتظار داره. Expects is a verb. How about us? Very good, great. It's an object. پس us یک object هست، یعنی ما. به ما، از ما انتظار داره. To turn چی هست؟ infinitive. جمله رو مکمل براتون معنا میکنم باز. پدر ما از ما انتظار داره که چراغ‌ها رو یا گروپ‌ها رو خاموش کنیم قبل از اینکه بخوابیم یا قبل از استراحت. Okay, that was the activity we have did. And let's go to the next part. Now you are intelligent, so let's have a speaking exercise. Look at this picture. What do you see in this picture? Excellent, great. We have a school. ما یک مکتب داریم. تصویر مکتب در اینجا میبینیم. ما چی میخوایم بکنیم؟ As a student, what should you do to save your school? شما که شاگرد مکتب هستین، من حیث یک شاگرد، شما چی چیزی رو به خاطر مکتبتان نگاه کنین، نگهداشت مکتبتان چی کارایی رو انجام میدین؟ In groups of 4 discuss the problems that face your school. شما چون گروپ نیستین پس انفرادی کار بکنین. گفته در گروپ 4 نفر اول شما خودتان پیش خود فکر کنین. بحث کنین درباره مشکلاتی که مکتب شما مواجه میشه. Face یعنی روبرو میشه. Give solutions for each problem. و راه حل برای مشکلات مکتبتان پیدا کنین. چون با سر از این موضوعات خیلی کار کردیم و شما دیدین و یاد گرفتین در درس‌های گذشته که maybe your school has a water problem. شاید مکتب شما مشکل آب داره یا مشکل ای داره که شاگردها کثافات در صحن حولی مکتبتان میاندازه. پس این مشکلات شما یک بار پیش خود نوشته بکنین، اول باز کوشش بکنین سر از اینا گپ بزنین و یک سولوشن یا راه حل برش پیدا کنین. اینو ما بر شما کارخانگی باز میتون. I told you that we will have a listening part, so I will read a letter for you. ما بر شما گفته بودم که ما یک بخش برای listening هم داریم. listening چقدر مهم است؟ شما میفهمین که listening بر شما خیلی کمک میکنه که انگلیسی یاد بگیرین. و شما باید همیشه کوشش بکنین که listeningتان امپروو بتین یا ارتقا بتین، پیشرفت بتین. پس من listening که میخوانم، چون شما متن هم پیش رویتان میبینین و هم ریدینگ و لیسنینگ یک جای گد میشه پیش شما، من میخوام شما وقتی که گوش میتین، یعنی وقتی میخوانین خوب گوش بتین، ببینین من چی رقم تلفظ میکنم کلمات، چی رقم جملات میخوانم و شما هم بعد از من کار انجام بدین و بخوانین. Okay? So open your books to page 55 and see the letter. The listening part. Ready? Great. Excellent. شما کلتان آماده هستید و میخواین به درس متوجه باشین. That's a listening part. You will hear a letter from Weiss to his friend. ما بر شما گفته بودیم ما مکمل در مورد آلودگی میخوانیم. ببینیم که وایس در مورد همین مشکلات آلودگی یا هر چیزی که هست چی چیزی را بر دوستش گفته. ما گوش میتیم نامه‌ای را که از طرف وایس است به دوستش. By your teacher. ما میخوانم بر شما نامه را. How does he feel about the place he is describing? ما میخوایم ببینیم که وایس در مورد اون جایی را که تشریح میکنه چی احساس داره. خب متوجه باشین که استراکچر یک نامه یا ساختار یک نامه را شما متوجه باشین که چی رقم شروع میشه و بفهمین که این انفورمال لتر است، یعنی نامه غیر رسمی است. ما از اصطلاحات هایش میفهمیم که غیر رسمی هست. Okay, listen carefully and see and follow me, okay? شما یه بار هم نامه را پیش رویتان دارین و هم گوش میکنین. Hi, I've been here for a week and my first impression about
this place is not very good. In fact, it's terrible. The city is small and boring. The buildings are not modern and attractive. The city center is really dirty with polluted space, and public transportation is useless. The buses stop at 7 o'clock at night, and it's difficult to get a taxi. The streets are destroyed, and there is nothing to do. The people are miserable, and they are not very happy. I suppose it could be because of the unemployment. The weather is cold, and it has been raining since I arrived. There aren't many restaurants, and they're expensive. I want to come home. I really don't like it here. شما نامه را من پیش براتون خواندم. حالا شما چیزی که برداشت کردین از بحث من یا از لسنینگی که من خواندم، به نظر شما وایس جایی را که تشریح کرده خوش داشته یا نه؟ Great, excellent. ما از جملات و یا اکسپرشن هایی که وایس استفاده کرده میبینیم خوش نداره. من متن چون وقت خیلی زیاد نیست، وقت ما خیلی کمه، متن دانه دانه براتون نمیخوانم. بعضی از کلماتش براتون میگم و میخوام شما این رو پیش خود در خانه بخوانین و ترجمه کنین. امپرشن درک و آیدیا یا مفکوره هست که من میگم اولین مفکوره ما درباره اینجا خیلی خوب نبود، یعنی اولین تصور من خوب نبود. تریبل یعنی وحشتناک، خیلی بد. in fact در حقیقت معنا میده. بورینگ خسته کننده است. میگه ساختمانهاش مدرن یا پیشرفته و دلچسب نبودن. و اینجا میگه مرکز شهر هم بسیار چتل بود، خیلی جای چتل بود و ترانسپورت عامیش هم بیفایده بود، این استفاده نمیشد. ملی بس ها در ساعت 7 بجه شب کارشان خلاص میکردن و خیلی مشکل بود یک تاکسی پیدا کنی. سرکام خراب شده و هیچ چیزی بر انجام دادن نبود. مردم هم بسیار خسته و بسیار ناراحت بودن. miserable برعکس happy هست، یعنی unhappy هست معناش، این خیلی خسته بودن، بسیار بیچاره بودن و ناراحت و خوشحال نبودن. ما فکر میکنم به خاطر unemployment یا بیکاری هست. میگه آب و هوا هم سرد هست و از وقتی که ما آمدیم باران باریده میره. خیلی رستوران هم در اینجا نیست و اگر هم هست خیلی قیمت هست، expensive. من میخوایم خانه برم و اینجا خوش ندارم. So today we have reviewed the grammar point and you have learned and reviewed about the infinitive. Now you know how to use infinitive in different sentences. ما درباره infinitive تکرار کردیم و کار کردیم و تا کارخانگی که دادم براتون میتونین شما درباره مکتبتون از infinitive استفاده کنین و سولوشن هم میتونین از infinitive verb plus infinitive or verb plus object plus infinitive استفاده کنین در جملاتتون. listening ما چه رقم بود؟ It was interesting. Yeah, it was about describing a city and it was a letter. یک نامه بود که تشریح یک شهر یا توصیف یک شهر بر شما کرده بود. Your homework is answering the questions related to the listening and try to read the listening again and translate it with yourself. نتن دوباره بخونین listening پیش خود ترجمه کنین and try to find the answer of the questions and after the listening. We have the question at the end of the listening. سوال ها در آخر listening هست، شما جواب سوال ها را پیدا کنین و صفحه قبلی را که من گفته بودم گپ بزنین، شما نوشته کنین اول باز پیش خود صحبت بکنین. That was your homework and it was our lesson. I hope you have a great time.